تا حالا اسلو نرفتم، اصلا تا حالا نروژ نرفتم. منم نرفتم خودش. سفر خارجی تو کجا بوده مثلا؟ لیزربون. بله پرتغال میگه. 9 تا کشور واقعیت سفر کردم. دیدی؟ من بعدا بهت میگم چجوری اومدی. اوکی گرفتم. مسیر پناهندگی چه گفته دنسل. یا اونم سفر خارجیه دیگه بالاخره. خارج. خدایا ما سلامت برسیم، سلامت برگردیم. خدایا ان شاء الله آمین. خدایا ما ان شاء الله آمین. معلومه خیلی وقت دعا نکردم. سالیان زیادی آجی لو رفتم. همش خودش تکی موفق شده. امکان اینکه ما سالم برنگردیم خیلی زیاده، چون که اونجا که داریم میریم خرس خودمون. نگران نباش. خرس معمولی هم داره. اصلا شیر کوی ورزش صبحگاه ما کشتی با خرس بود. بله. گرگ هم خیلی داره. تقریبا 2 تا 3 متر برف اومده. الان قانع شدی که امکانش از سالم برنگردیم. چیزایی نیست که واقعا یک ذره تا تأثیری داشته باشه. هر وقت که تو زندگی واقعی چند تا گرگ محاصرت کردن، من میخوام ببینم نظرت اون موقع تغییر میکنه یا نه. زندگی الان داریم گرگ‌های زیادی ما رو محاصره کرده بودن. این راست میگه. خب دستگاه شارژ ما فعاله و بریم اولین، یعنی برای اولین بار ماشینمون رو شارژ کنیم. 10 دقیقه دیگه از اینجا حرکت می‌کنیم. چند بار تو شارژ می‌زنیم به نظرت؟ ببین از اینجا تا اسلو 5 بار، از اسلو تا اون برم فکر کنم تقریبا 7 یا 8 بار. ولی اگه می‌خواستیم ماشین رو بنزین می‌زدیم، یعنی اگه ماشین بنزینی بود از اینجا تا اسلو فکر کنم 2 تا 3 بار بعد بنزین می‌زدیم. یعنی فرق ماشین برقی تقریبا 2 برابر تا 2 برابر نیم. خب آقا اینم از کافی. تازه ساندویچ هم گرفتیم. من نشون بده چوسی بیاریم. بریزو به پاشا. بعد شما وقتی میاید از اینجور جا خرید می‌کنید بچه‌ها حتما یا صلواتیه. به جای شکر ببریم. شکرم گرون. آقا ما کافیمون هم بخوریم و بعدش بریم برای ادامه سفرمون. یعنی سفر ما از همین الان رسما داره شروع میشه. خب تو این تایمی که ما رفتیم ساندویچ و کافه خریدیم، ماشین منم تا 32% شارژ شد و کاملا کافیه. الان میتونیم سوار ماشین بشیم. یعنی 17% شارژ شد توی چند دقیقه. فکر کنم 4 دقیقه ما 2 دقیقه هم نشد رفتیم تو. 4 دقیقه بودیم تقریبا 4 دقیقه. الان میتونیم سوار ماشین بشیم و بریم تو سوپر شارژر بعدی. اونجا یه استراحت بکنیم و ماشین رو بزنیم توی شارژ و بعدش بریم به سمت دانمارک. ای دهنه تو وای عجیب به یه چیزی داشتم فکر می‌کردم یادی دارم این چیه فکر کنم زنبوره. آخ سفر خوابیدی نه سرویس کنم نه بخوابی. امکانش داره تیکت مثلا گیر نیاد؟ نه همیشه هست. الان زمستونه خیلی سرده، کسی اصلا نمیره سمت شمال اروپا، فقط اسکولا میرن. نمیخواست دقیق بگی. واسه همین تیکتش همیشه گیر میاد، ولی تابستونا هم بهتره که آدم از قبل بگیره. تابستون من یه بار رفتم خیلی شلوغ بود. آخه همیشه گیریم هر 2 ساعت یه بار یه دونه هست. کشتی کروز دیگه. کشتی از ایناست که خیلی بزرگه. چند طبقه. کامیون توش را میشه. چند طبقه یا دیگه. آفرین. وایسا. بریزو 7 طبقه است. تایتانیکه. بریم اون جلو وایسیم دستام اینجوری. جلو وای میسته. بعد تو پشت باشم. قد بلندتره. آفرین. خیلی ظاهر. آره راست میگم. من شنا بلد نیستم. دنیا بعد داره دیگه. ولی من میمیرم اینجوری. من جلو وای میستم. من شنا بلد نیستم. اونجوری جفتمون میمیریم. جدقه یکی زنده میمونه. یه مسئله بود با مهران داشتیم راجع صحبت می‌کردیم. ممکن شاید شما بخواد بدونید راجع به اینکه خرس از کدوم قسمت‌های انسان بیشتر خوشش میاد. حالا شکم و دنبالان بهش گرمن دوست داره. حیوانم که میکشه اول از شکمش شروع می‌کنه بخوردن. دنبالان جیگر و خر و اینا می‌خوره. خیلی چون گرمن حال می‌کنه. مهران هم که خیلی خورده خرس. منو کشته. داره. یعنی باید به این فکرام باشه. نروژ هم خیلی خرس داره. بعد ما جایی می‌خوایم بریم که مثلا اونجا معمولا کسی نمیره، پر از خرسه. نه یه چیزی دیگه گفتی قبلش. کیا میرن فقط اونجا؟ اسکولا. یه نه کسی که نمیره. ما اسکولیم داریم. جالبی اینجا اینه که اگه رمز کارت باید وارد کنی نباید بهشون بگی. برعکس ایران مثلا کارت به یارو میدی، رمزت هم میدی. دیگه ولی اینجا نه. اینجا مثلا دانکشون چون تاگ دانا نه راحت رسیدمون خیلی راحته. توی آلمان مثلا اینجوریه. تو آلمان هم نه، تو همه کشورایی که من تو زندگیم دیدم مثلا یه جا که میخوای پینو وارد کنی دستگاه کارتخونا به تو نمیده، روش هم میکنه اونور. چرا این آدم با شعوره. ولی مثلا من تو ایران بودم نه همه مشتری‌ها میومدن داش رمز چند داره. بعد دو نفرم از پشت اینجوری نگاه میکنن. رمز 8585 اون تو چه باحال. من شیشه. البته اون موقع برای من مهم نبود چون که اون موقع من پولی تو کارتم نداشتم.
برگردیم. آره کجا ماشینا پشت وایسادن پشت سرم. راست میگه پشت سرم چقدر یادم ماشین مسابقه بزنی یک جالب بدونیم با اینکه ما دیر اومدیم ولی ما ماشین سومیم از اینجا، یعنی ما ماشین سومیم. بعد این لاینا پر از ماشینه. من خیلی رمان‌های عاشقانه تو کشتی خوندم. حالا نمیشه امروز به اون رمانا فکر نکنی. یه پسر میره با یه دختر کشتی آشنا. آره اوکی خدا رو شکر چیز نه. آقا سوار آسانسور شدیم. آسانسور هم داره کشتیشون. سلامتی آقای راننده بلند. اینجا نمیشه خوب سالم برسی بلند. مهران MK یوتیوبری که موفقیت‌های زیادش تمام رقیبان رو پشت سرش آینده که دوستش سگ تو رو حاجی این آدم معروفه ازش فیلم میگیره همه دارن به ما نگاه میکنن. بیرو ببین چه خفنه. مسافرین محترم پرواز 326 تو آسانسور بهم گفت پرونده خدا زشته امیر نگو چیزی. اینجا دیگه فرق داره. اینجا جمعگیر شدن. گفتم تقریبا همه میزایی که لب پنجره رو گرفتن در سرویس. فردا سرت داداش. الان میریم من با کپ صحبت میکنم بریم تو خود اتاق خلبانی میگن اینو دیگه ملوانی. آقا دو صندلی میگیریم همینجا میشینیم. بریم راستیم کف زمینم رو راضی. میرم اینجا ببینیم ماجی کشتی اگه غرق شد مستقیم بریم تو اینا. کشتی نجات دیگه. میری داخلش آره نمیری نارنجیه به خاطر همینه. میری داخلش دیگه نجات پیدا می‌کنی. ولی از شانس من همینم غرق میشه. اولین چیزی غرق میشه این. آفرین اول این ور کشتی. حاجی پشتمون رو ببین. یه قایق داره میاد دنبالمون. اسکورتمون میکنه گفتم. آره بابا بادیگاردا رو ما نفرستادیم خونه. اون برو بگیر. من به اون برم. تمام. حاجی ولی عجیبه. شهر عجیبیه. نه ما رو بدزدن. ارتش پشمام. حاجی نکنه میخوان چیزی بگیرن. اولی آقا ارتش آلمان نکنه ما کاری کردیم. با گوشی رو زمین. حاجی من خاطره بد دارم. دانمارک منو گرفته بودن. به خدا خاطره بد دارم. خوبه خدا رو شکر رفتن. همین خطر رفت شد. الان این بالا تو بالکن بودیم. یه بنده خدایی داشت عکس میگرفت. بعد ما نگاهش کردیم یه لبخند اینا زدیم. یارو گفت بیا با هم عکس بگیر. رفتم باش اول به من گفت ازم عکس میگیری. گفتم آره. من گفتم تو بلد نیستی. تو هم وایساده بودی. یه دفعه مهران گفت بیا با هم عکس بگیریم. آره. بعد عکس گرفت. نکنه از اونها بود. مهرانم یه صد جست میگرفت. بعد بهش گفت منو میشناسی گفت نه فارسی بلد نبود. تاجیکی بود ولی فارسی بلد نبود. و گفتم خب دفعه چرا عکس میگیری؟ خودم نفهمیدم مشکوک میزد. ولی مهم نیست. بچه‌ها خواستم بهتون بگم که آدم باید یه جای خرج کنه. آره. اینقدر فکر پسنداز و اینا خوبه اما خودتون رها کنید. ما الان اومدیم یه هایپ خریدیم. هایپ چیه؟ مونستر. آفرین. هایپ. بعد آخر بگو مشابه انرژیزا. قرار بود ویدیو انگیزشی بگیریم. فکر نمی‌کردم یه روز سختیه که کشیدم. امیر دوباره فاز انگیزشی گرفت. حاجی تو هایپ تو بخور. فکر نمی‌کردم یه روز اون همه سختی جواب بده. یه حاجی هایپ تو بخور نمیخواد چیزی بگی. آقا یه جمله انگیزشی مهران الان یه جمله انگیزشی گفتم حیف شما نشنوید. تا آخرش هم از قدیم میگن با محبت از قدیم میگن با محبت خارهام گل میشوند. خارهام گل میشن. آره خارهام گل میشن. پس هر کس که به تو بدی کرد مثلا خارشو بخشید دیگه آخرش قرار نبود اینجوری شه. امیر جان اینجا نشستن اون جمله انگیزشی توی مغزت نمیاد. وایسا اینم میگه جلوت خدای چوسی. آره بچا ما تنها ایرانیایی هستیم که رفتن استارباکس به جای اینکه کافه بگیرن چای گرفتن. من امروز 3 لیوان کافه خوردم. بزن نوش. چی میگن کافه میخورن چیرز میگن. بیا ما بگیم. همیشه برای هدفات بجنگ. آقا من میگم اون کارخونه رو بدیم بره. نه من میگم نگه داریم. من تازه سهام کارگر بازی ندارم. من تازه سهام پارس خزر رو گرفتم. 99% و 9 میگه درصد روستم صاحبش کنه. ما اگه بدیم بره برشکست میشه. چیزش کار کنم. اینی ایلان ماسک زنگ میزنه. ایلان ماسک بلاکش کن. من بلاکش کردم. بلاکش کردی همونه به من زنگ میزنه. برای من چیزا میزنه ناشناس زنگ میزنه اینجا. ولی من میگم شرکت میخوام یکی از سفینه‌هامو رو چیکار کنیم 70% سهامش بیکاره. ما که به شرکت سر نمیزنیم ماشینشون که سوار نمیشه. بریم بریم شلوغش نکنیم. اوکی مرسی سلام وایس امضاشو بزنم. شلوغش نکنید. لامبورگینی رو چیکار کنیم؟ من تو پارکینگ هم 70 تا دارم. آخرین بار 3 سال پیش یه دونه سوار شدم. دوبی هم رفتم رنت کردم. گفتن نخرا. آلمانه. گفتی از هر رنگ یه دونه میخوام. تنوع زیاد بود وقت نداشتم. خیلی متنوع بود. اگه میخواید موفق بشین همینجوری بشین.
الان فکر اینیم که از کشتی خارج شدیم چجوری بپیچیم پول ندیم. من الان دارم به این فکر میکنم پول ایران رو من چجوری برگردونم، با خس خریدم. شاید براتون سوال پیش بیاد که مهران چرا تو این جنگل خرس دیده. به نظرتون چی شده؟ مهران چی شده؟ خشک درختاش. خب برو. آره منم همین حس کردم. چه واقعا اینجا یکی از قشنگترین و زیباترین جاهاییه که اللهم صل علی محمد و آل محمد. امیر میخوای شارژت کنم؟ ولی واقعا کاش میشد آدم هم اینجوری شارژ بشه. قشنگ خستتون بود تق تق اونو میزدید و شارژ میشدید. آشغالمون هم بنوزیم بره. اینا رو بنوزیم. میخوای بردارم تو ویترین خونه؟ کلاس داره. آره واسه همین میگم بذاریم ویترین خونه. اسمش چی بود؟ آب بریزی. توش آب بریزیم. آره مثلا جای رفتیم آب گرم میریزیم بخارم بزنه. خیلی خفنه برای این استوری اینستا. یس خدایا خودمون رو سپردیم به خودت. به خارجی بگو. خدای اینجا خارجی هم. God I give you. خودم I me give you. آجی اشتباه گفتی. نه اشتباه. گیف دادم. نه اشتباهه. تو باید بگی God I give me to you. I give me یعنی منو بده به خودم. چون اینجا ING رو رعایت نکردی. نه دیگه من فکر ING من فکر ONG بودم واسه همین. خدا وکیلی به آلمانی چی میشه؟ ایش آلمانی هم بلد نیست. God انبل. God چی؟ God انبل. خدا دهنت سرویس. God میشه خدا انبل هم میشه وکیل. آره به خارجیش آلمانیش هم میگه ich gebe mich in deine Hände. یعنی من خودمو به دستای تو میسپارم. به انگلیسیش میگه که I give me to your hand in you. همین میشه کیس پناهندگیمون به قرآن. اگه بریم یه جا بگیم در این حد اینو قبول دارم. به ما زبان یاد بده. پینگ بالا تو گیب. اونم کیس پناهندگی. به آقا غذای ما اومد. بردار بریم. اینو میتونی 10 بار پر کنی. آره من سری قبل 11 بار پر کردم. دیگه نزدیک بود منو بندازن بیرون. نه ولی راستشو بگم اولین باری که اومدم اینجا یه چیزی نوشته بود در انگلیسی. بعد من حد زدم که هر سری میخواد پر کنی بعد پول بدی. من یه ساعت انگلیسی گفتم من 2 بار خوردم. من گفتم خب گفتم 2 بار خوردم. میگه خب بخور. گفتم خب 2 بار خوردم. پول مانی نو فری. آره اینجوری بود. ما عذاب وجدان داریم دیگه. چی هولوش البته خرجش زیاده. این گرونه این ماشین. می‌خواستم بگم مثلا انقدر پول میدید هم هتل دارید هم ماشین دارید هم بخش چیز ولی نمیارزه. هتل و چیز نمیارزه. آره من بعضی وقتا خونه بخرید. آره من بگم من بعضی وقتا مثلا فکر می‌گفتم میران درست 65000 تا پول دادی ولی دیگه مثلا خیلی راحتی. خب مثلا تو فرض کن ما 3000 کیلومتر می‌خواستیم بریم چقدر برنامه‌ریزیه که کی کدوم هتل میتونیم باشیم چقدر سخت میشد. نه من مثلا گفتم خیلی راحتی 65 تا پول دادی ولی میتونی پشت ماشین بخوابی. بعد من گفتم خب اسکل 25 تا میدادی یه موستانگ می‌خریدی میرفتی هتل لوکس. خب 500 یورو هم شب میدادی مگه من در سال چقدر مسافرت میرم؟ بازم میارزید. این ماشین حلالت باشه. این ماشین خیلی سفر رفته. فکر کنم بیش از 15 تا کشور رفته. به غیر از دبی و ترکیه همه جا رو رفته. ماشین من خوشبختم. من 4 تا کشور رو دیدم. آقا مهران گل کاشت دیگه. همه چی رو نگاه کنید. گند زدم این برعکس. آجی 4 تا رو زد مشکلی نداشت تا من گفتم گل کاش ری. آخه این قسمتش سخته. آقا اینا یه پارچه‌ای ان که شب که تو ماشین میخوابی داخل ماشین معلوم نشه. آجی قدیما ما کارتون میذاشتیم. منم میذاشتم ولی بعد یه کارتون گیرم نیومد یه بار. تو صبح همه میدیدن تو ماشین. صبح بلند میشدم ببینم یه دو تا چشم مثل روبا داره داخل نگاه میکنه. بعد رفتم 50 یورو پول دادم اینو خریدم. هزینه کردم ما دارندگی و برازر پرایوسی داشته باشیم. پرایوسی من و تو به چه درد میخوره؟ من میخوام چیکار کنیم پرایوسی داشته باشیم؟ بچه‌ها من نمیدونم این ویدیو محتوای مناسبی داره یا نداره اما نه ولی واقعا خوابه خیلی بده. صبح بلند میشیم این دو تا آلمانی اینجوری دارن نگاه میکنن. خیلی حس بدیه. راحتی همین عطر اصلا انگار وسط حرم عمرزه خوابیدیم. راست میگه. آقا قبل از اینکه بخوابیم عطرم زدی دقیقاً شبیه حرم عمرزه شده. یه شمع کم داره اینجا و یه نور قرمز این بالا. ستاره ولی زیاد رمانتیکش هم خوب نیست. جدی میگم. آره زیاد آخ چراغم خاموش شد. کار میده دست خودش داره چیز میکنه. یا تا اینجا یه چیزی که من ناراحتش شدم که روشن نبود هوام کوه رو ببین. بچا تورمون پر از کوه هم بود. اطرافمون هنوز پر از کوه که صبح که از خواب بلند میشیم همه رو میبینیم. من اگه شهردار مثلا یه منطقه باشم حاجی کل اون منطقه رو چراغ و اینجور چیزا میکنم. حاجی میرم RGB میخرم لامپای RGB کامل چراغ‌بویی میکنم اونجا رو. میکنم اتاق گیمینگ. به ببین چقدر خدا پدر آقای مثل ایلان ماسک thank you for charge for your پدر turbo charge پدر your پدر
رست این پیس. یور پدر رست این پیس. آقاش بابا 100% سنش زیاده دیگه. چی می‌دونم نمرده خب لعنت. یور پدر لیتر رست این پیس. الان جمعی تسلا همینجا بلاک بود. برای من یکی کامنت گذاشته بود میگفت ببین کی رفته اروپا با این زبانش. بعد اسکل نمی‌فهمید من اومدم آلمان. من آلمانی خیلی خوبه. آلمانیش خدای خوبه. ولی تو آلمان اصلا کسی انگلیسی صحبت نمی‌کنه. خب اسکل من اومدم آلمان بعد انگلیسی صحبت کنم. یارو مثلا میره چین اونم بعد انگلیسی بلد باشه. آره خدا. ولی انگلیسی تو پلنم باید باشه. صبح بخیر ایرانی. الان بیدار شدیم ساعت 10 مهران. من 8 تا نیم بلند شدم تو بلند آره نشدی. خدایی اینو قبول دارم. بعد دیگه الان من اومدم یکم من خواب بد دیدم حاجی. هر کاری کردم یه خواب خوب ببینم نتونستم. الان بیدار شدیم بریم به سمت شست و رفت و اینا. بعد یه کافی مافی چیزی بزنیم تو دل جاده دوباره. انگشت چرا اینقدر کجه ببینم شکسته. جدی شکسته بود. من میگم چرا اینجوری کجه در سرویس 9 تا انگشتم شکسته. صحنه نوردی می‌کردی افتادی. یه دلیلی انگشت بیام پتروس انگشت می‌کردی. انگشت زیاد می‌کردی در سرویس. یعنی به جای اینکه از مسیر لذت ببره عین یک گراز داره میخوره من فقط. لذتم توی خوردن. آره. اینجا که متاسفانه یه بنده خدایی با اینکه اینجا توالت هست رفته شاشیده. خجالت بکش. نه اینجا جاده پای شاشه آدم بوده. ولی اینجا یه پرنده یه چیز بوده. اینم که مال حیوانه. کو؟ آره اینجا اینجا جای سامان گوزن چیزی بوده. اینجا منطقه زندگی ماست. از این حیونا ما زیاد داریم امیر. گنگمون بالا سال چی فکر کردی؟ خب امیر خان اومدیم یه پمپ بنزین. تو چی می‌خوری؟ همون همیشگی؟ بهش بگم همون همیشگی. بریم یه دونه کاپوچینو برات بگیرم حال کنی. بسته است؟ نه فکر نکنم. بله اینجا بسته است و فکر کنم 2224 تا 28/2/24 28/2/24 اوکی بسته است. الان تقریبا میشه گفت یه 100 کیلومتری است داریم رانندگی می‌کنیم. این اولین پمپ بنزین بود که دیدیم. آقا اینجا مثلا یه منطقه است که کلی خونمونه هم هست ولی آدم اینجا خیلی کم می‌بینید. البته به غیر از امیر. اینم که آره می‌خواستم بگم گرازی ولی گفتی فرشته. امیر بشین بریم که اینجا ما نوشیدنی هیچ نمی‌تونیم بخوریم. این بده. این خیلی بده. من دلم الان یه دونه کاپوچینو می‌خواد. یه دونه کافه می‌خواد که توی این سرما توی این طبیعت بزنم ببرم. من ایران بودم همش شاهی می‌خوردم و من اینجا کلاسم رفت فول کافه خوردم. کافه اگه آوردیم بعد دیدید آدما خودشونو گم میکنن. من الان از اونها هستم که خودمو گم کردم. ولی نه حاجی من ولی چای هم خیلی زیاد میخورم. خب الان مثلا این پمپ بنزیناشون چایاشون خوب نیست. خودم حوصله ندارم بزنم. واسه همین بریم کاپوچینو بخوریم. خب دوستان رسیدیم به اون جایی که مهران گفت و جی جایی که مهران اجاره کرده برای امشب. الان می‌خوایم توشو ببینیم. پشماتون میریزه. حاضرید؟ بله مهران برامون طویله اجاره کرده امروز. ببینید مهران اینجا رو اجاره کرده. مهران واقعا امشب اینجا رو اجاره کردی؟ آره دیگه گفتم بهترین جا برای تو. ما گفتیم سفر ارزون. اما الان اومدیم سمت هتلمون و منتظریم که یارو هتل رو تمیز کنه چون ما خیلی سریع که رزرو کردیم. بعد اون مسئله توقع داشته امروز مهمون بیاد. ما داریم تمیز می‌کنیم یه نیم ساعت کارش تمام بشه و میریم داخل هتل. مهران دم اینا گر خدا یه چیز خفن پیدا کردم. نگاه کن تو طبقه اولش واسمون پینزل گذاشتن. نگاه حاجی این بادام گوشت یعنی از این شکر مصنوعی هست. حالا وایسا مهران طبقه دوم اختصاص دادن به تفریحات. اولیش اسپیکر. ایول بشینیم قشنگ آهنگ گوش بدیم امشب. الان ببین یه آهنگ پیانوی بی کلام میذاری. راست میگی پیانوی میاد به این فضا. آره کنار آتش یه جواد یساری هم بعدش بذاریم. فردا ما تو توالت یخچال اسپیکر میریم به سمت خودشون. حاجی مهران مونده انو نگاه کن تفریحات منچ میزنی. من الان فقط آتیش بشینم به شهر نگاه کنم. هیچ چیزی دیگه ای شمع که روشن میشه. نگاه مهران فضا رو رمانتیک میکنم الان برات. خاموشش کن. خدا وکیلی رمانتیک نکردم لله. ببین کل شهر معلومه بعد نم بارون داره میاد. نمیدونم تو ویدیو معلوم میشه یا نه. ببین اینجا رو نم بارون. آره خیلی خفنه. اصلا امیدوارم امشب تگرگ بیاد حاجی. تو صبح بارون برف بیاد. واقعا این فضا مناسب دو تا پسر نیست. واقعا اینو میخوای من تو ماشین بخوابم. اخلاقیات من میترسم. اصلا بیننده فکر بد نکنه صلوات واقعا.
شال میده 2 تا دونه آب معدنی. آفرین 2 تا دونه آب معدنی واسه اینکه یه ذرم اوکی بشیم برای فردا یه غذای خوب بزنیم ببندم. داشتم میرم که با دیگه با تیشرت داره میگرده چون که واقعا این آتیشه داره ما رو گرم میکنه. خب چون که اینجام بسته است باد نمیاد هرچی گرماست وارد اینجا میشه و آدمو گرم میکنه. این خوبه. یعنی من چقدر عاشق آتیشم. بعد حواسم باشه که این خورده آتیشه که اینجا میریزن یه وقت اینجا رو نسوزونه چون این خیلی بده و اینجایی که ما گرفتیم هم امانت هتل. من خیلی متنفرم که یه نفر چه میدونم با امانت مردم بخواد بد رفتار کنه چون یارو هم کلی زحمت کشیده تونسته اینجا رو بخره و کرایه بده. برای فردا من میخوام یه جوری رانندگی کنم که قشنگ برسیم به مثلا چند ساعتی خطب شما که بتونیم خیلی به اونجا نزدیک بشیم و هر چه سریعتر برسیم چون که هر چقدر ما داریم رانندگی میکنیم اصلا انگار نمیرسیم. خیلی این کشور 3 روزه داریم حاجی. 3 روزه داریم رانندگی میکنیم. زمینو ببین یخه تو یخ داری راه میری قشنگ. حاجی من دمپایی دارم. من مایکل جکسون اومدم میگم مایکل جکسون میگم مایکل جکسون. 180 باز کن. اوه جر نمیتونیم جمع کنی خودت. یه هتل میتونیم بگیریم خب بعد بریم داخل حمام کنیم بعد دیگه ما تمام شد. بعد بیایم به یارو بعد یارو فکر دیگه چقدر هتلت بده. نمیشه. I hate your hotel. من دیگه نمیخوام اینجا بمونم. بعد یارو فکر میکنه اینا 1 ساعت رفتن چیکار کردن بعد الان تمام شدن. یه فکرای بدی میکنه. گراز اومده در سرویس. ما دیگه چپ کردیم واقعیتش می‌خوایم از همینجا برگردیم. گیو اپ کنیم. خیلی خسته شدیم. روزم با اینکه استراحت کردیم امروز من چرا خستم. هوا سرده تو ماشین گرم آدم دوست داره بخوابه. خیلی سوئد سرده آقا سوئد واقعا سرده. ولی گیو اپ نمی‌کنه از پس این چالش داریم. آره دیگه از پس این چالش بر بیایم و برمیگردیم ولی با پارگی. پرچم سوئد رو ببینید بچه‌ها. به حالا این جلو رو ببینی یخا رو اینا میدونست اگه بیافتن خطرناکن میخوای برام بندازمشون. نه بابا دست میزنی یارو میاد میگه نه بابا یارو بیاد تشکرم بکنه. مهران و این دیوونه بازیاش قدش هم بلنده مریضه میسیونشو کامل کرد آفرین بهش مدال بدیم الان. دستام یخ زد ولی خواب از سرم پرید. دیدی من چه انسان خوبیم. میگه که دمش گرم یه ایرانی اومد اینجا یه کاری کرد که این فردا تو سر یکی نیفته. از کجا میدونی تو ایرانی؟ همون دیگه خواستم همین رو بگم. حقم ضایع میشه الان. یارو فکر می‌کنه عربم. یادم شبیه عربای ترکاست. میخوام بپرم تو این. بذار برم نگاه کن. برو. رد پای حیوان هستون وسط. آره ولی حیوان وزنش کمتره بهتر بلده رو برف را بره که پایین نره. چقدر میرم پایین؟ یس من الان توی ورودی خیابون وایسادم. خیلی برای من جالب بود. یعنی ما فقط میتونیم از خیابون اصلی استفاده کنیم. اگه بخوایم یه جای کمپ هم کنیم مجبوریم همینجا کمپ کنیم. حاجی نگاه کنید بچه‌ها خیلی طبیعتش اونور غروب و سوئد اصلا خدای طبیعت. همینجا آماده‌ای کروندو بزنیم. کاپشن تو الان درار. کاپشن تو الان درار. همیشه کروند اول میزنه بعد 5 دقیقه فکر میکنه میبینه آ گرمه بعد یهو اون وسط کروندو باز میکنه کاپشن در میاره. بعد صدا بوخش من اذیت میکنه. حالا اگه من این کارو بکنم یعنی مثلا کروندو در بیارم. تو هم همین در بیارم. نه من اگه در بیارم کروندو بعد بلند بشم از روی صندلی ماشین اتوماتیک استاپ میکنه. میزنه رو حالت یه بار نزدیک بود اینجوری چیز کنم تصادف کنم. یا میزنه رو حالت اتوپایلوت. خب کارایی که میکنه یه جوری که مثلا بعد بره صندلی عقب بشینه دیگه. اتوپایلوت این برا نگاه میکنه برمیگرده اون آره خب به کارام میرسم. به کار نوشیدنی مهمه واسه اینکه تمرکز داشته باشه. آره ولی تو راننده ای نباید خمش کلتو بکنی این تو که جلو هیچ من دوست دارم خمشم. من دلم خیلی به اینجا بسته شد. می‌بینی خیلی جای قشنگیه خدایی. واقعا جای دنجیه. ما وقت نداریم وگرنه اینجا غذا درست می‌کنیم خیلی حال میداد. البته جای دیگه‌ای که می‌خوایم بریم از اینجا خیلی قشنگ‌تره. بچه‌ها حمامش تمیز بود. نگاه کنید حمام حرفه‌ایه. از این کنترل‌ها داره دکمه بعد نگاه کنید اینو که برمی‌داری جان حمام پادشاهی کف پا تو نمیدونم چیه این میچرخه. حتی من که با این دوشه فقط گرفتم. مهران تو اینو تست کردی؟ آجی 100 تا سوراخ داره نگاه وی 2 آتی بعد این لوستره اصلا اینجا خیلی جای قشنگیه. من خودم خیلی حالم گرفته است داریم اینجا میریم. خیلی خدایی آقا من کل سوئد اومدم کلا 2 تا دونه دختر دیدم. من که اصلا دقت نکردم. من اصلا دقت ندارم. من فقط به طبیعت نگاه کردم. 15 نفر من تو سوئد دیدم. ما تو قسمت سوئد شمالی هستیم و قسمت شمالی اینجا معمولا کم و پیش آدم می‌بینید. خیلی کم زندگی می‌کنن اینجا. بعد املاک اینجا خیلی ارزونه. مثلا یه خونه یه ویلای خوشگل
خوشگل می‌خری 30000 یورو. آقا یه چیز باحال، من به این دقت نکردم الان دیدمش. کافه آقای باقری اینجا. به به آقای باقری، از همینجا سلام عرض میکنم بچه‌ها. کافه آقای باقری توی شمال سوئد. امیدوارم که سر بزنید حتما ببینید چه جای قشنگیه. میاید در مسیر و میرسید به کافه آقای باقری. اینم برای آقای باقری میگیرم بچه‌ها، اسپانسر. آقای باقری کافه‌هات اصلا خوب نبود ولی ساندویچات حرف نداشت. دستت درد نکنه. یه چیز خیلی خفن، میدونستی این کافه که الان رفتیم ایرانیه؟ جدی؟ آره برگرد. باقری؟ کافه آقای باقری. آخه باقری باقریه دیگه. جی او اچ میشه. فکر نکنم باقری، نه فکر نکنم. آقا حالا به چه چیزایی فکر می‌کنی؟ بریم کشف کردم، کشفیات امروزم. تو دانشمند نشدی. نصف اختراعاتی که الان داشتیم و نداشتیم. مهران نگاه. یعنی یه قدم اشتباه و کار توی طبیعت تمامه. خدافظ. خوشحال شدم دیدمتون. امیدوارم سری بعد که ببینمتون بزرگتر شده باشید و بچه دار شده باشید. شنیدم فنلاند خیلی کشور خفن و خوبیه ولی هواش خیلی سرده و خیلی از پرنده‌های افغانستانی هم میرن فنلاند. من نمیدونم چرا. خیلی از دوستای منم که افغانستانی اونام توی فنلاندن و پرنده بودن قبلا. من واقعا نمیدونم چرا ولی ایرانی فکر کنم خیلی کم داشته باشه. جان آقا این بالا رو ببینید. آماده است. ببین اگه سوئیچ روشه برم. برش داریم بریم. نمیدونم گفته بودم به من تو فنلاند هر چی دوست داری برو. اصلا یارو اومد اون نو انگلیش بعد بگو که آی دونت نو. یه صرف مثلا به این موتور خدایش اگه سوئیچ روشه برداریم یه دور باش بزنیم. حال میده خدایشا. اگه بده یارو که میتونه بپرسیم آقا میذاری یه دور باش بزنیم پولم بهش میرم 5 یورو بهش میرم. آره فکر کنم کرایه بره. خیلی همون پشت داره و معلومه نه ولی از اینا خیلی داره. آره از نزدیک بخوایم ببینیمش خیلی خفنه. آقا جلوش اینجوریه مثل اسکی میمونه. چه کمکایی داره. زارش هم خیلی خفنه. 600 موتور ما 600 و پشتش هم اینجوریه. خیلی باحاله. خیلی این باید قدرت داشته باشه و اینا خیلی خیلی نرمه. این تکون میخوره قشنگ. خیلی جنسش نرمه. فکر کنم واسه اینه که نشکنه توی برف ولی قدرتش باید خیلی زیاد باشه. مثلا من اگه کرایه کنم تو هم میتونی دور باش بزنی. مثلا فکر نکنم کسی اینجا کاری داشته باشه. مخصوصا ما که توی جاهایی اومدیم که آدم خیلی کمه. مثلا تو قسمت شمالی سوئد یه دونه پلیس هم ندیده. بعد رفتیم پمپ بنزین داشتیم میپرسیدیم که این چاقوها مجازن. بعد میگفت اینجا اصلا پلیس نیست. بذار تو جیبت هیچ کاری بهت نداره. چی میگی؟ اینجا اصلا پلیس نیست. کسی کاری بهت نداره. آقا اینجا هم بیشتر داره. بریم در دل جنگل ها دنبال خیر. یه خونه هم نیاز داریم. خیلی حال میده. با این اگه بری خرسی که میاد دنبالت نیاز نیست بری دنبال خیر. رسیدیم به قسمت اصلی کاری مرد. آقا وای چقدر خفنه. چاقوهای دستساز بسیار تیز شکاری. قیمتاشون هم به یورو روش نوشته شده. مثلا این باهاتون در میاد 90 یورو. چقدر اینا خوشگلن. شمدون وای. آره تبرا. اینو من دوست دارم. سال 10 سال 56 یورو ولی خیلی خوشگله. دستساز خیلی خوشگله. خیلی خوشگله. مثلا این تبر کوچیک 162 یورو. بعد همشون خوشگله. این 196 یورو. وای چقدر من اینا رو دوست دارم. این چاقو کارد میوه خوری. آره این کارت میوه خوری چه کارو ولی این میوه خوری نیست. این چاقو شکاریه. خیلی تیزه. خیلی تیزه. حالا یه سوال ازت دارم. به نظر کیفیت اینا بهتره یا چاقو زنجان؟ فکر می‌کنم اینا. منم همین حسو میزنم. چاقو زنجانم عالیه. خودش خوب بود نمیگفتن دست زنجان. دستش خوبه. نه آقا چاقو زنجانم خیلی خوبه ولی احساس می‌کنم کیفیت‌های اینجا یه لول بالاتره. اینا رو میشه قشنگ باهاشون سواری کرد. میدونستی؟ اینا رو می‌بندیم به سورتمه. به سورتمه میتونی ببندی. بعد باهاشون سواری هم میتونی بکنیم. حس خیلی خوبی آدم از نزدیک یه همچین چیزی میبینه. خیلی خفنه. آقا ماشینم ببینید که ما کجا پارک کردیم. دقیقاً بغل خیابون. از بس که اینجا آدم خیلی کم هست اصلا مهم نیست ماشین تو کجا میذاری. هیچ کس نیست بهت گیر بده. اینجا قسمت گمرک آ ببین. جردن گمرک نروژ مثلا ماشین چیزی بیاد بخوان چک کنن میبرنش این داخل. ما هم که چیزی نداریم که بخوام بهشون اطلاع بدیم که ما فلان چیزی داریم و بعد گمرکی بدیم. واسه همین رد میشیم از مرز. پلیس هم نیست که بهمون گیر بده. تا الان توی مرز ما پلیس ندیدیم ها؟ واسه وارد دانمارک شدیم نبود. وارد اصلا هیچ پلیس ندیدیم. شدیم هم نبود. فقط یه ماشین پلیس بود که گفتم که ما توی واسه یه بار پلیس دیدیم. بابا اینم از نشانه‌ای که ما وارد نورک شدیم. نورک یعنی همون نروژ. انقدر آسون از یه مرز رد میشیم. خیلی حال میده. حالا مرزهای سمت آسیا همش حاجی بسته است. چی شد؟ کجا رفتونی که میگفت من فقط سیب زمینی سفارش دادم؟ حضرت محمد. اینا من گفتم اشانتیوم دادن. فقرا اینو بذارید کسایی که نیازمند. یه سوالی این پیتزا با سوسیس درست شده یا با نون؟ خیلی زیاده. انگار شاب سنگ داره. آجی سطح ما هم اینجوری نیست. اینقدر فرو رفتگی نداره. پاک کنید. سوسیسا دارن. آره قبول نکردم. گفتن اینجا فقرا نیست. واقعا نروژ نداره. اینجا فقیر نداره. الان چیکار کنیم اینجا فقیر نداره. منم گفتم این غذای منو گفتم برید به اولین فقیری که میبینید گفتن نداریم یه ما میخوریم. نداره گفتن نروژ هم پول داره. پشمام بچا اینجا رو ببینید یه حیوان داره میدور میره. نمیدونم میبینیدش یا نه ولی
این چیزه گربه وحشیه، شبیه روبا نیست نه؟ آقا مثل اینکه ما جو اضافه دادیم، ما داشتیم میرفتیم که یه دونه حیوان دیدیم، بعد من فکر کردم گربه وحشیه، اینجا گربه وحشی هم داره. الان که پیاده شدم از دور دیدمش روبا بود. حالا جو فیک هم نمیخوایم بدیم ولی روبا بود. من مطمئن نیستم آجی، ولی از دور که من دیدمش استایلش، من گربه هم دارم، گربه سانا رو خیلی قشنگ میتونم تشخیص بدم، استایلش که خود گربه وحشی بود و به محضی که ما دیدیمش رفت تو جنگل. بعد که چراغ خوبر رو برداشتیم، دوربین رو برداشتیم، روشن کردیم و اومدیم از ماشین پیاده شدیم، دیدیم اون پشت یه دونه روبا وایساده. شاید هم روبا بوده. ولی واقعا این مسیری که ما اومدیم و معمولا کسی با ماشین نمیاد، معمولا میان تا اینجا با هواپیما میان، بعد چه میدونم از اینجا بعد آره از بعد با ماشین اینجا با تور اینجور چیزا میرن. کسی نمیاد از وسط اروپا با ماشین بیاد قطب شما. دلیلش هم اینه که خیابوناشون چرته، پر از یخ، همینجوری که دیدید. ماشین حکم اسکی رو داره. آره همش 80 تا 90 تاست، هزینه‌هاش هم زیاده و خیلی این کارو نشدنی میدونن، مخصوصا با ماشین برقی. میگن اصلا نشدنیه، کجا میخوای شارژ کنی داستان. ولی خب شما دیدید که ما تا اینجا از پسش برآمدیم و حتما تا آخر این چالش هم از پسش برمی‌آییم. از یک تا 10 چقدر دوست داری برسیم سری اونجا؟ آجی دیگه خدای فرقی نرسم، خودم میکنم. خب چقدر دوست داری برسیم؟ 10 و دوست 11. من خودم 8، چون که از مسیر خیلی لذت بردم. من یه روز دیگه دیرترم برسیم اوکی. ای دوباره فردا میگی که امروز هنوز نرسیدیم. آخه تنها مشکلی که داریم اینه که من هی بعد مرخصی بگیرم هر چقدر دیرتر میرسیم و این خیلی بد بود. اصلا من تصور کردم که پس فردا ما برمیگردیم برلین، ولی هنوز که هنوز ما اینجا قطب شمالیم نرسیدیم. امشبم بردیم پس فردا نمیرسیم. آره خودش. اگه دیروز امروز اینقدر رانندگی نمی‌کردم نمیرسیدیم. امروز 12 ساعت. تو شوماخر انقدر تو کل زندگی شده. من تو هر کشوری که بگید رفتم، تو همون کشورم کلی رانندگی کردم. اولین باری هم که رفتم ترکیه بیش از 1500 کیلومتر رانندگی کردم تو راه. This hotel you have is like a Hobbit hotel, huh? You know Hobbit? Yeah, From Harry Potter. you see, I can tell you a little story about the area. Yes. You see the Sami people? Yeah. They are the same people, but in 1933 there come a law in Norway. If you want to own reindeers, you can't stay here all the years. Only from May to October. Then you take your reindeers and herd them into Kautokeino and Karasjok. If you stay here, you can have turf horses with animals in one end and live in the other. Yeah. But you can't have reindeers. You have to be fishing or farming. Then you can stay. And that's called the sea Sami. And then you have the reindeer Sami. یارو تو رو دیده بود پشماش فر خورده بود. من گفت آلمان اومدی با دمپایی و این استایل گفتم بابا نمیدونی من کیام. بهش بگو ما از ایران هم همینجوری اومدیم. یارو بهم گفت بیا من خودم آتش برداشتم میکنم. گفتم بابا من بلدم. خیلی اصرار داشت که اون این کارو برام انجام بده. نمیدونه بابا ما خودمون بچه طبیعتیم. بیا حال کردی؟ الان روشن بشه دیگه. الان روشن میشه. آخ حال میده روشن نشه. یه دونه از این. اگه نشه اسممو عوض میکنم. آخ حال میده روشن نشه. معلومه که میشه. میشه که نشه. هم بذار از این گندمنده بذاریم روش بیا. بذار داخل. تمام. بعد تمام. چرا نشه؟ داش همین دستی کم گرفتی داشتی تو. پسر آتیش. پسر آتیش باره. نه ولی خداش یه جوری الان تعریف کنم میگم مثلا رفتم تو جنگل چوب کردم با چخمه روشن یه ذره بنزین ریختم و یه دونه بندک چیز دیگه نداشتی. عالی حاجی. بعد این پوستا رو برداریم. حتی اینجا میشه بشینیم فکر کنم. اصلا این پوستا رو برای ما گذاشتی که بشینیم روش. چقدر تنگه. ال بهم داده. اندازه من نمیشه. بیا میخوای اینو امتحان کنی؟ اینم اله. بعد بندشو بزرگ کنی. آره. یه بدی که من دارم کلم خیلی گنده است. چون که پر از مغزه الکلای جا نمیشه. فرانک خیلی مهربونه. یارو هم بهمون گفت اینجا تابستون خیلی شلوغه. الان چون که زمستونه به احتمال زیاد ترافیک ندارید، ولی گفت امروز هوا آفتابی استفاده کن، چون که اگه برف بیاد اون راهو میبندن و دیگه نمیتونید برسید. و اینجا اینجوری نیست که 1 سانت 2 سانت برف بیاد. چه برف بیاد 1 متر میزنه. شوخی بردار نیست. اصلا آره دیگه ول نمیکنه. ولی خودش فکر کنم برای این تایما گفت من خونه دارم تو اسلو. آره. مرکز نروژ. گفت من تو اسلو خونه دارم، بعد اینجام خونه دارم. بعد میگه من دوست دارم اونجا تو طبیعت زندگی کنم. قشنگ معلومه اهل شکاره. چون خانمم اینجا دنیا اومده اینجا خیلی دوست داره. خیلی من با شخصیتش حال کردم. حاجی مثل بهش میمونه. خیلی خوب بود. تابستوناش اگه بیان گفت این پایین دریاچه است. بله ماهیگیری، آتیش. اصلا عالی. هیچ وقت باورم نمیشد یه روز همزمان تو تونل باشم، خشکی باشم، هم تو دریا. هم تو ماشین خشکیم، هم تو دریایی. هم تو ماشین. هم تو ماشینی. دقیقاً. یعنی جلو ما اینجوری تونله، ولی نقشه اینجا میگه تو اقیانوسی. رو آب داری پرواز می‌کنی. آره وات د فاز داره میگه چیکار داری می‌کنی. ولی واقعاً طبیعتی که اینجا داره دایی جان واقعاً دایی جان غیر قابل توصیفه. غیر قابل توصیفه. غیر قابل قبوله. آقا ما اونجا یه دونه چترباز دیدیم. نکنید بچه‌ها. اوه با اسکیه، با چوب اسکی داره میره.
اینجا مخصوص اسکیه دیگه. یه روزی من خودم میام در راه این ویدیو یه روزی میمیرم. من یه ولاگ میخوام بگیرم، یه روز میخوام بودم برم دنبال خرس، یعنی میخوام برم توی جنگلی که خرس باشه بعد دنبال خرس بگردم. بعد تو اخبار میگه جوان ایرانی که به خاطر یوتیوب مرد. آقا رسیدیم خود به شما. اولین کاری که امیر میخواد بکنه توالت یورو خارجی‌ها میگن اوه واو فانتاستیک اینجا توالت گوشیت یا اوکی مال منه آقا. گوشی امیر افتاد یا دانکشون یا فیلم دانک نکن فیلم دانک. کجا بود افتاد؟ گذاشتم بغل دستم دستام بشورم. کجا بغل دست؟ اون جایی که دستا رو میشوری اینجا اونجا گذاشتم دستام بشورم یادم رفت فردا. تو توالت. ولی خوب شد یارو ما رو پیدا کرد. من پول خورد نداشتم بهش بدم، من همیشه با گوشی پی ماشینه. کاش بهش پول میدادم دمش گرم.